درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با سری آموزش های بازی وانس هیومن. حمایت بکنید، لایک، ساب، خلاصه بریزیدش به هم. بریم برای ادامه ویدیو. الان اولین بحثی که مهمه داخل این بازی چجوری ورود کنیم، چجوری آپدیت داخل بازی انجام بدیم، از چه چیزایی استفاده کنیم و اینکه چجوری بفهمیم آقا بازی آورده، سرور آورده، چجوری بفهمیم وقتی میره داخل بازی چجوری سرور رو بالا بیاریم. بعضی وقت میره داخل بازی سرور رو بالا نمیاره، فقط ورود میکنه. چند روش مختلف دارم، بذارید رزوممو بیارم بالا. خب آپدیت بازی در وهله اول با 3 تا برنامه میتونید بیارید بالا. حالا چیزی که من آخرین تستم رو انجام دادم، یکی این که آپدیت بازی رو تا چندین مگ بستگی به سرعتتون داره حالت عادی نت میتونید برید و دانلود کنید. مثلا بازی رو میزنی، رانش میکنی، میاریش و با نت عادی خودتون، حالا ایرانسل یا هر چیزی که هست، من دستگاه ایرانسل دارم، ساعت 2 به بعد سرعت خیلی خوبی میده، میرم داخلش و مثلا یه 400 مگش دانلود میکنه. این بر اساس آخرین آپدیتیه که داشتم و اون 7 گیگو اومدم دانلود کردم داخل خود داخل بازی. میری داخل بازی نستیم، بعد میای عوض میکنی، الکترو رو باز میکنی. الکترو اینجا مثلا میای تهران ما میزنی. من بهترین چیزایی که دانلود کرده برام تهران LCT بوده و The Finals و X Defined. حالا بقیه رو تهران ما خوب بود، حالا اون بقیه رو دیگه زیاد تست نکردم. البته من خود نصفشون رو گفتم حالت عادی. مثلا اونو قد میکنی دیگه، نت مثلا ارور میده، هیچ کاری باش نداریم، میای اینو میزنی و شروع میکنه دوباره به دانلود. موقعی هم که شروع میکنه به دانلود، بذارید اینو بهتون بگم، نگاه کنید اینجا اینترنت رو که میزنید، خب اینجا رسیو اگه مثلا رفت روی 10-12 بستگی به نتتون داره، 2 3 4 مثلا 20 25 من تا 40 هم بعضی اوقات میره این حالت رسیو، مثلا 40 مگابیت که تقریبا به میشه 5 مگ بر ثانیه. خب مگابیت رو به مگابایت تبدیل کنید. موقعی که اونجوری کرد یعنی آقا این سرور داره کار میکنه و داره دانلود میکنه. بعد دوباره مثلا گیر میکنه، میای اینو خاموش میکنی، یکی از این سرورها قند شکن رو انتخاب میکنی. خلاصه من تا 407 گیگو دانلود کردم. این از این که اونجوری بتونید دانلود کنید. فعلا تنها روشی که داریم در دست اونجوریه و قطع وصلیش هم زیاده. یعنی مثلا اونجوری نیست بزنیش روی قند شکن بری کارتو انجام بدی، نه، باید بمونی پاش، بعد از این دوباره چنجش کنی به این، بعد دوباره از این چنجش کنی به نت عادی. اونجوری راحت یواش یواش آپدیت میشه دیگه تا اون لانچرش تموم شه. این از موضوع اولمون که قراره چجوری بازی رو آپدیت کنیم. وقتی میده آپدیت های خیلی بالا 16 مگ 20 مگ 300 مگ 200 مگ، اینا حالا با یکیشون میتونی راش بندازی، حالا با یه دونه الکترو کافیش میشه. میتونی هم از الکترو بیای رو نت عادی، از نت عادی دوباره چنج کنی رو الکترو. حالا اگه قند شکن نداری بیشتر آقا جواب میده، ولی بیشتر آپدیتاش هم یا وریفایاش با قند شکن باید انجام بدی. خیالتون رو تخت کنم یه قند شکن عادی بذارید روی سیستمتون، یا گات پینگ هم بعضی آقا جواب میده، باید تست بگیرید اینا. خب اینجا برای عادی رفتن داخل بازی باید یه چیز داشته باشیم، یه حالت ورودی داشته باشیم. الان بهترین حالت ورودی برای من و خیلیا اینه که عادی میرم داخل بازی با نت عادی بدون هیچی، DNS و قند شکن و هیچی استفاده نمیکنم. میرم داخل بازی، منو رو که آورد اگه آپدیتی یا وریفای خاصی نداشته باشه، اگه آپدیت و وریفای خاصی داشته باشه حتما باید اول قند شکن بزنید. بعضی اوقات هم الکترو میتونه آپدیتش کنه، بیشتر اوقات هم نمیتونه. این حالت جن داره متاسفانه. جایی که ما زندگی میکنیم این مشکلات هم داره. میری داخلش حالت عادی منو رو میاره، لابی رو هیچ دست بهش نمیزنید، الکترو رو فعال میکنید و الکترو که فعال شد اون سرور بازیتون رو میاره. الان بهتون نشون میدم چجوری. حالا ببین اول برای خودم کار میکنه یا نه. بذار با هم دیگه بریم. خب الان من بازی رو زدم بدون هیچی. الان بازی اونجوری میزنیدش، لودینگ گیمو میاره. اگه وریفای و آپدیت نداشته باشه الان مستقیم میره رو متنا. خب متنا رو که اوورد، شادرز هم که اون دایره پر شد، خانگاه وریفای دانلود، لودینگ گیم من با نت عادی دارم میرم.
و متنا رو که آورد، شادرز هم که آورد، تو لابی هم که رفت، یعنی من اینجا رو رد شدم ازش، اینجا رو ازش رد شدم. حالا یکی 2 دقیقه تا 3 دقیقه بمونید تا خودش اونجوری بمونید تا این متنا رو میاره، بعد میرید توی شادرز، بعد میرید توی لابی. موقعی که به لابی دستیابی پیدا کردید با نت عادیتون، الان دیگه باید الکترو رو بیارید روی کار. حالا بهترین حالت و عادی ترین حالت رو دارم بهتون میگم. خب الان من برم الکترو رو فعال کنم. خب من میذارم روی، نگاه کن، یه لحظه وایسی اگه برام دیسکانکتش کنه. خب یه لحظه باسی من بندازم، صداش بندازم رو میکروفون. خب امیدوارم صداچیاش مشکل نداشته باشن. و الان هیچ چی کار نمیکنه برای من، اکانت لوگین آورده، اونجور چیزا آورده، اینا هیچ مشکلی نیست، بیشتر آقا دیبی نداره. الان من برم الکترو رو فعال کنم. خب الان ایکس دیفاین رو زدید، بمونید فعال شه. خب الان مشکلی نیست، الان باید یه مقدار بمونیم، بیشتر اوقات یه مقدار که من میمونم بازی کاربارش رو درست میکنه و حتی میتونون کشش رو درست کنه. کشش چجوره؟ بعضی وقت شما که توی حالت درستش میکنید، ایکس دیفاین حالت حافظه مانندی میافته روی بازی. موقعی که میافته روی بازی یه جوری شناساییش میکنه، دوباره میتونید برید بیرون و بیاید داخل با ایکس دیفاین، اون موقع قبولتون میکنه. من حالا چون کلا سیستم خاموش روشن اینجور چیزا کردم، یه بار اونجوری شد. الان نگاه کنید، من ایکس دیفاین بعضی اوقات میگم شاید اونجوری نیاره، برید بیرون با ایکس دیفاین وارد شید یا یه تست دوباره بزنید. الان نگاه، من زدمش تا داشتم صحبت میکردم، اینترلندم آورد، اون سروری که داخلش بودم آورد و اینتر گیم آورد. خب نگاه کنید، بعضی اوقات که دارید تستش میکنید، اینجوری که برید داخلش اروپا رو که داشته باشه میمونه. خب سرورها رو میاره، بعد میره روی این. موقعی که سروری آورد و رفت روی این حالت، آلردی کاراکترتون که من داخل این سرور یه 15 دارم، یه 33، کل سرورها من چیز دارم، انقدر لول دارم، حالا با لول هم مکس می بود. اینجا ریسنتو میزنی، یعنی دیگه الان راحت میرید داخل. نگاه کنید مثلا داخل کره میزنیم، حالا بعضی وقت باید بمونیم تا یه مقداری ور اونور بشه، ولی زیاد سعی کنید سرور عوض نکنید، مثلا الان کاری که من کردم. چون سرور که عوض میکنید یه اختلالی میفته داخلش، اختلالی که میفته داخلش دیگه اذیتتون میکنه. حالا مثلا بذارید من اینم نشونتون بدم. خب الان اروپا بذار ببینم میاره اول، اگه ژاپن و چیزا رو هم بیاره یعنی مشکل نداره. نگاه کنید یه لول 20 من تو ژاپن دارم. خب اینجا دارم بهتون میگم که چجوری کار بکنید. خب توی آسیا هم باز من دارم. حالا میخواید از این سرور چنج کنید به اون سرور با رفیقاتون بازی کنید، دیگه این حالتش رو باید داشته باشید. خب حالا متاسفانه یه به خاطر که نت مشکل داره داخل کشور خودمون اونجوریه. مثلا من یه لول 30 دوباره اینجا دارم، یه لول 1 دارم با این اسما، یه لول 3 دارم که اینو برای آموزش قبلی استفادهش کردم. دیگه میتونید بین سرورها اونجوری چنج کنید. الان مثلا من اروپا این سرورم کلا سروری که مینم الان قرار بچه‌ها با هم دیگه بازی کنیم و بریم جلو. اینتر گیمو میزنید، این که میاد یعنی داره ورود میکنه، یعنی دیگه شما میتونید داخل برید. بعضی اوقات همین با قند شکن این ریپر کلاینت رو بزنید، بعضی اوقات خوبه، مثلا کش رو حذف میکنه، بازآوریش میکنه، ریستش میکنه، اونجور چیزا دیگه. این کل چیزی بود که خواستم بهتون بگم. ببینم تا بازی بیاره. اینم از این سرور اروپا هم که گفتم بهترینه. بعد دیگه همین. این فعلا کوتاه‌ترین ویدیویی بود که تونستم بسازم که شما بهترین حالت ورود داشته باشید. شاد و پیروز باشید. آدیوس.